در تاریخ بشر حرم‌های شاهان و امپراتوران نمادی از قدرت، ثروت و جاه طلبی بودند. اما این حرم‌ها فقط مکانی برای تفریح و زیبایی نبودند. آنها اغلب در مرکز سیاست، دیپلماسی و حتی توطئه‌های پشت پرده قرار داشتند. در اینجا داستان شاهان و امپراتورانی را بررسی می‌کنیم که حرم‌هایشان همچون قصه‌های 1001 شب پر از عشق، جاه طلبی، خیانت و قدرت بودند. اکبر شاه، امپراتوری که عشق را به سیاست گره زد. اکبر شاه امپراتور مغول هند حرمی داشت که چیزی بیش از یک مجموعه از زنان زیبا بود. حرم او شامل بیش از 5000 زن از مذاهب و اقوام مختلف بود. هندوها، مسلمانان، مسیحی‌ها و حتی یهودیان، هر یک از این زنان نماینده خانواده سیاسی یا قبیله‌ای بودند که اکبر تلاش داشت با آنها اتحاد برقرار کند. یکی از این داستان‌های جذاب درباره حرم اکبر، عشق او به مریم الزمانی، شاهزاده‌ای هندو است. او که از خانواده‌ای برجسته آمده بود، به دلیل زیبایی و خردمندیش مورد علاقه اکبر قرار گرفت. اما رابطه آنها تنها یک داستان عاشقانه نبود. مریم الزمانی به مادر جهانگیر شاه، ولیعهد امپراتوری تبدیل شد و نقش مهمی در تقویت اتحاد بین هندوها و مسلمانان ایفا کرد. در حرم اکبر رقابت میان زنان برای کسب توجه شاه و افزایش قدرت خود به حدی بود که گاه به خیانت و دسیسه چینی منجر می‌شد. برخی از زنان از طریق جاسوسی اطلاعات محرمانه‌ای را جمع‌آوری کرده و به دربار منتقل می‌کردند، در حالی که دیگران با ایجاد اتحادهای مخفی سعی در حذف رقبا داشتند. این رقابت‌ها حرم اکبر را به میدان جنگی پنهان تبدیل کرده بود. ژوانزونگ، امپراتوری که برای عشق سقوط کرد. چین در قرن هشتم میلادی تحت فرمانروایی ژوانزونگ یکی از ثروتمندترین و قدرتمندترین کشورها بود. اما داستان عشق او به زنی به نام یان گویفی یکی از تراژیک‌ترین داستان‌های تاریخ است. یان گویفی نه تنها زیبا بلکه بسیار باهوش و جاه طلب بود. او به سرعت قلب امپراتور را تسخیر کرد و به بانوی اصلی حرم تبدیل شد. حرم ژانزوینگ شامل بیش از 3000 زن از سراسر چین و کشورهای همسایه مانند کره و ژاپن بود. زنان این حرم هر یک نماینده‌ای از فرهنگ‌های مختلف بودند، اما یان گویفی به دلیل نفوذ بی‌اندازه‌اش بر امپراتور دشمنان زیادی در دربار پیدا کرد. نفوذ او به جایی رسید که تصمیمات مهم سیاسی نیز بدون تایید او امکان پذیر نبود. این نفوذ بیش از حد در نهایت شورشی بزرگ به نام شورش آن لوشان را به دنبال داشت. مردم چین یان گویفی را مسئول ضعف حکومت می‌دانستند و خواهان اعدام او شدند. امپراتور علیرغم عشق بی‌اندازه‌ای که به یانگ داشت، مجبور شد او را قربانی کند تا حکومتش حفظ شود. هارون الرشید، قصه های 1001 شب در بغداد. هارون الرشید خلیفه مشهور عباسی یکی از بزرگترین حرم‌های تاریخ را در اختیار داشت. حرم او شامل بیش از 2000 زن از سرزمین‌های مختلف جهان اسلام، بیزانس و هند بود. زنان این حرم نه تنها زیبا بودند بلکه در شعر، موسیقی و سیاست نیز توانایی‌های ویژه‌ای داشتند. یکی از برجسته‌ترین داستان‌های حرم هارون رابطه او با زبیده خاتون است. زبیده همسر اصلی هارون زنی خردمند و قدرتمند بود که نقش مهمی در پروژه‌های عمرانی و امور خیریه داشت. او به عنوان یکی از بانفوذترین زنان حرم حتی در مسائل سیاسی خلیفه نیز دخالت می‌کرد. اما حرم هارون فقط مکانی برای عشق‌های زیبا نبود. داستان‌هایی از خیانت و دسیسه در این حرم وجود داشت. برخی از زنان برای جلب توجه خلیفه یا حذف رقبای خود از زهر استفاده می‌کردند. همچنین گفته می‌شود که برخی از زنان حرم در ارتباط محرمانه با جاسوسان خارجی نقش داشتند. داریوش بزرگ،
اتحاد امپراتوری از طریق زنان حرم و سیاست‌های هوشمندانه. داریوش بزرگ یکی از برجسته‌ترین شاهان هخامنشی فقط به دلیل فتح‌ها و ساختار حکومتی پیشرفته‌اش در تاریخ جاودانه نشده است، بلکه حرم او نیز به عنوان یکی از بزرگترین حرم‌های دوران باستان شناخته می‌شود. این حرم تنها نمادی از قدرت شخصی او نبود، بلکه ابزاری سیاسی برای حفظ اتحاد امپراتوری پهناور هخامنشی به شمار می‌رفت. داریوش در زمان حکومت خود به سرزمین‌هایی از مصر تا هند و از آسیای میانه تا یونان حکمرانی می‌کرد. این گستردگی قلمرو به این معنا بود که او نیاز داشت تا اتحاد خود را با رهبران محلی و قدرت‌های منطقه‌ای حفظ کند. حرم داریوش شامل بیش از 300 زن بود که بسیاری از آنها از اقوام و مناطق مختلف امپراتوری انتخاب شده بودند. این زنان اغلب دختران شاهان، اشراف و رهبران محلی بودند که ازدواج آنها با داریوش به نوعی تضمینی برای وفاداری سرزمین‌هایشان به امپراتوری بود. یکی از مهمترین شخصیت‌های حرم داریوش، آتوسا، دختر کوروش بزرگ و همسر اصلی داریوش بود. آتوسا تنها یک همسر معمولی نبود. او مشاوری خردمند و سیاستمداری قدرتمند بود که نقش بسیار مهمی در دربار ایفا می‌کرد. او مادر خشایار شاه بود و گفته می‌شود که او از همان دوران کودکی پسرش را برای حکومت آماده کرده. آتوسا همچنین در حفظ اتحاد میان خاندان هخامنشی نقش کلیدی داشت و بسیاری از شورش‌ها و اختلافات داخلی را از طریق دیپلماسی حل کرد. زنان دیگری که در حرم داریوش زندگی می‌کردند، تنها برای تفریح یا حفظ اتحاد سیاسی نبودند. برخی از این زنان در هنر، موسیقی و حتی علوم دوران خود برجسته بودند و داریوش آنها را به دربار خود دعوت کرده بود تا به غنای فرهنگی امپراتوری کمک کنند. به عنوان مثال گفته می شود که زنی از بابل در حرم داریوش بود که در ستاره شناسی مهارت داشت و به عنوان مشاور غیر رسمی در دربار فعالیت می کرد. با این حال حرم داریوش تنها مکان آرامی نبود. رقابت میان زنان حرم برای جلب توجه شاه و کسب قدرت گاهی به درگیری‌های شدید منجر می‌شد. برخی از این زنان برای حذف رقبا از دسیسه‌های پیچیده استفاده می‌کردند. داستان‌هایی از استفاده از زهر یا افشای اسرار حرم برای جلب حمایت دربار وجود داشت. نکته دیگر که در دربار حرم داریوش حائز اهمیت است، تأثیر این حرم بر هنر و معماری دوران هخامنشی است. بسیار از نقوش برجسته‌ای که در تخت جمشید مشاهده می‌شود، زنان حرم را در حال اجرای مراسم یا حضور در جشن‌ها به تصویر کشیده است. این نقوش نشان می‌دهد که این زنان نه تنها بخشی از زندگی خصوصی شاه بودند، بلکه در مراسم‌های عمومی و دیپلماسی نیز نقش داشتند. سلطان سلیمان و خرم سلطان، داستان عشقی که تاریخ را تغییر داد. در امپراتوری عثمانی سلطان سلیمان قانونی عاشق زنی اوکراینی تبار به نام خرم سلطان شد. خرم که به عنوان یک کنیز وارد حرم شده بود، به سرعت بانوی اصلی حرم و همسر رسمی سلطان تبدیل شد. خرم سلطان با زیبایی و هوش خود توانست نفوذ زیادی در سیاست داخلی و خارجی عثمانی پیدا کند. او در توطئه‌های دربار نیز نقش داشت و گاهی با دسیسه‌های خود مسیر تاریخ عثمانی را تغییر داد. رقابت میان خرم و دیگر زنان حرم به حدی شدید بود که حتی به قتل‌هایی در درون حرم منجر شد. شاه عباس، هنر و سیاست در حرم صفوی. حرم شاه عباس بزرگ از سلسله صفوی نیز یکی از بزرگترین حرم‌های تاریخ او بود. این حرم بیش از 1000 زن از مناطق مختلف ایران و حتی کشورهای خارجی را در خود جای داده بود. زنان این حرم علاوه بر زیبایی، در هنر و موسیقی نیز استعدادهای فراوانی داشتند.
یکی از زنان برجسته حرم شاه عباس ماه نیاز خاتون بود که به خاطر نقش حمایتیش در دربار شناخته میشد. داستانهایی از رقابت شدید میان زنان این حرم نقل شده است. نبوکدنصر دوم، باغ‌های معلق بابل و عشق ابدی. نبوکدنصر دوم شاه بابل برای همسرش آمیتیس باغ‌های معلق بابل را ساخت. آمیتیس که شاهزاده‌ای مادی بود، تأثیر زیادی بر تصمیمات شاه داشت. گفته می شود که عشق او به آمیتیس بابل را به یکی از مراکز فرهنگی و هنری زمان خود تبدیل کرد. حرم‌های شاهان فقط مکانی برای زیبایی و تفریح نبودند. آنها مراکز قدرت و سیاست بودند. زنان این حرم نه تنها به زیبایی بلکه به خرد، هنر و سیاست شهرت داشتند. داستان‌های آنها بخشی از تاریخ است که هنوز هم جذابیت خود را حفظ کرده است.